دامنه‌های بلند اطلس جنوبی در مراکش، منطقه‌ای که سالانه کمتر از 100 میلیمتر بارش دارد و با این حال تقریباً هر صبح در مه غلیظ غرق می‌شود. این تناقض یکی از شگفت‌انگیزترین پدیده‌های اقلیمی جهان است. منطقه‌ای که باران ندارد اما رطوبت دارد، خشکسالی دارد اما مه دائمی دارد. و درست همینجا بود که یک تیم مهندسی آلمانی پرسشی مطرح کرد که همه چیز رو تغییر داد. اگر این رطوبت هر روز اینجاست، چرا آن را تبدیل به آب نکنیم؟ برای اینکه بفهمیم چرا این سوال مهم است، باید کمی عقب‌تر برویم. مردم این منطقه سالها با چه چیزی دست و پنجه نرم می‌کردند؟ در روستاهای کوچک اطراف آنتی آتلس، آب همیشه یک بار سنگین روی شانه مردم بود. زنان و دختران نوجوان صبح زود بیدار می شدند و کیلومترها در مسیرهای ناهموار قدم می زدند تا از گودالهای کوچک، از چاله‌هایی که با دست کنده شده بود یا از جریانهای فصلی خشک شده چند دبه آب جمع کنند. آبی که اغلب آلوده بود، پر از خاک، میکروب و املاح. اما همین آب ناسالم هم باید بین خانه، دام، آشپزی و شستشو تقسیم می شد. این مشکل جدید نبود، نسل‌ها ادامه داشت. اما یک اختلاف کوچک همه چیز را عجیب‌تر می کرد. در تمام این سالها مه صبحگاهی هر روز روی کوه می نشست و هیچ کس حتی یک قطره از آن را جمع نمی کرد. اینجاست که علم وارد داستان می شود. قطرات مه آنقدر کوچکند که وزنشان اجازه نمی‌دهد سقوط کنند. هوا آنها را معلق نگر می‌دارد. اما اگر جسمی سرد و زبر در مسیرشان قرار دهید، این قطرات به آن می‌چسبند. ابتدا ذرات ریز می‌نشینند، بعد با برخوردهای پشت سر هم به یکدیگر می‌پیوندند، بزرگ می‌شوند و در نهایت تبدیل به قطراتی می‌شوند که تحت کشش جاذبه شروع به لغزیدن می‌کنند. این یعنی مه باران نیست، اما می توان آن را مجبور کرد باران بشود. ایده مهگیری هرچند قدیمی به نظر می رسد، اما در گذشته بسیار ابتدایی بود. تورهای ساده در شیلی و پرو نصب می شد که فقط بخش کوچکی از مه را جمع می کردند و در بادهای شدید پاره می شدند. تیم آلمانی که بعداً پروژه کلاود فیشر رو طراحی کرد، وقتی این نمونه ها رو دید گفت اگر طبیعت خودش این تبدیل رو انجام می‌دهد، چرا ما یک نسخه صنعتی با دوام و دقیق از آن نسازیم؟ و این آغازی شد برای یک اختراع شگفت‌انگیز، اختراعی که نشان داد با خلاقیت و علم می شود حتی بیابان‌های خشک و کمباران را سیراب کرد. وقتی تیم آلمانی به کوههای اطلس رسید، به چیزی دقت کردند که شاید برای مردم محلی عادی بود: وجود خز روی صخره‌ها. خز فقط یک گیاه نیست، بلکه یک نشانگر طبیعی است. خز در هوای خشک نمی‌ماند. این یعنی جایی که خز هست، آب هست. نه در چشمه یا رودخانه، بلکه در هوا. پس آنها دست به کار شدند. ابتدا باید بهترین نقطه را پیدا می کردند. انتخاب محل مهگیر فقط نصب چند تور روی شیب کوه نبود. باید جهت باد مناسب باشد، ارتفاع مناسب باشد و جریان مه کافی باشد. مردم محلی این مسیرها را بهتر از هر نقشه برداری می شناختند. ترکیب دانش بومی و مهندسی مدرن باعث شد نقطه‌های انتخاب شود که بیشترین میزان مه را در سال داشتند. بعد نوبت آزمایش تورها بود. این بخش سخت‌ترین بخش کار بود. مه یک موجود لجوج است. اگر توری خیلی نرم باشد، پاره می شود. اگر خیلی سفت باشد، قطرات روی آن شکل نمی گیرند. اگر منافذ خیلی بزرگ باشند، مه عبور می کند. اگر خیلی ریز باشند، جریان هوا کاهش می یابد. تیم آلمانی طی 18 ماه بیش از 10 نوع تور ساخت و آزمایش کرد و در نهایت به تور سه‌بعدی چند لاره‌ای رسید که امروز به نام کلاود فیشر شناخته می شود. تورهای از پلی اتیلن مقاوم که در بادهای شدید، گرمای روز، سرمای شب و تغییرات ناگهانی دما دوام می آورند.
وقتی نوبت به نصب تورها رسید، کار به معنای واقعی سخت بود. شیب کوه تند، باد سرد و ارتفاع زیاد. اما کم کم دیوارهای مهگیر بالا رفتند و در برابر چشم مهندس‌ها و مردم روستا یک سازه عجیب متولد شد. سازه‌ای که نه موتور داشت، نه برق، نه باتری. فقط توری، باد و جاذبه. وقتی اولین مه صبحگاهی به تور برخورد کرد، اتفاقی افتاد که تا آن روز برای اهالی روستا فقط یک تصور بود. قطرات ریز مه کم کم روی توری نشستند، به هم چسبیدند، تبدیل به قطرات بزرگتر شدند و چون وزنشان زیاد شده بود، به سمت پایین لغزیدند. دقیقاً همانجا ناودان کوچکی منتظرشان بود. شیب آن میلیمتری تنظیم شده بود تا حتی یک قطره از دست نرود. قطرات وارد لوله‌های بسته شدند و مسیر طولانیشان را به سمت مخزن روستا طی کردند. این لحظه روبروی چشمان مردم محلی اتفاق افتاد. لحظه‌ای که آب از دل هوا بیرون آمد. نه از چاه، نه از باران، نه از رودخانه، از مه. در طول سال هر متر مربع از تور میتونه حدود 22 لیتر آب تولید کنه. حالا تصور کن 31 واحد مهگیر در کنار هم باشن با 190 متر مربع توری فعال. خروجی روزانه میتونه به ده‌ها هزار لیتر برسه. همین حجم باعث شد 15 روستا، یک مدرسه، صدها خانوار و حدود 700 دام به مدلی پایدار از آبرسانی برسن. اما این فقط یک پروژه فنی نبود، یک تغییر اجتماعی بود. دیگر زنان نمیخواستن روزانه کیلومترها راه برن. کودکان وقت بیشتری برای درس خواندن داشتن. بیماری‌های ناشی از آب آلوده کمتر شد. حتی دام‌ها سالمتر شدن چون کیفیت آب بهتر بود. و چیزی که شاید مهمتر از همه باشد، امید به روستا برگشت. شاید این پروژه ظاهری ساده داشته باشه، اما پیامش عمیقه. طبیعت همیشه چیزی برای بخشیدن داره اگر درست نگاه کنیم. و حالا سوال مهمتر برای ما: آیا ایران هم پتانسیل چنین پروژه هایی رو داره؟ پاسخ علمی این است که بله. بخش‌هایی از جنوب، شرق، ارتفاعات زاگرس، سواحل دریای عمان، مناطقی از گیلان و حتی بخش‌هایی از سیستان و بلوچستان تجربه مه فشرده صبحگاهی رو دارن. مهی که درست مثل مراکش آب داره اما باران نمیشه. شکار مه فقط یک فناوری نیست، یک نوع تفکره. تفکری که میگوید در عصر بحران آب گاهی لازم نیست سدهای بزرگ بسازیم یا چاهای عمیق حفر کنیم. گاهی کافی است چشمانمان را کمی دقیق‌تر باز کنیم و منابع پنهان را ببینیم. همون مهی که هر روز از جلوی چشم ما عبور میکنه شاید پاسخ بخشی از بحران آب باشد. اگر این ویدیو رو دوست داشتی، این ویدیو را لایک کن و برای دوستانت بفرست. حتما در کامنت ها بنویس به نظر تو کدام منطقه ایران بیشترین ظرفیت برای پروژه مهگیری را دارد. ممنون که تا پایان ویدیو کنار ما بودید.